خدمت دوستان عزیز، همونطور که مشاهده میکنید ماشین جوش آورده. برای وقتی که ماشین جوش میاره بهترین کار اینه که شما بخاری رو بزنین. میبینید که روشن نمیشه. خب پژوه، چون پژوها کلا همین شکلیه. بعد از اینکه جوش میارن روشن نمیشن. بهترین کار اینه که بیاید بالای موتور در رادیاتور به هیچ وجه باز نکنید. فقط کافیه که روی رادیات آب بریزید و بذارید ماشین حتما روشن بمونه. خاموش نکنید ماشینو، چون آب کار رادیات اینه که رادیات اینه که دور پیستونا جمع میشه و خنکشون میکنه. شما اگه خاموشش کنید باعث میشه که اون داغی بمونه و ماشین واشر بزنه. اینجا اگه دقت کنید ماشین روی خونه اچ بود، یعنی دیگه جوش آورده بود کامل. ما ماشین رو روشن گذاشتیم، آب ریختیم روش و کم کم داره برمیگرده به سر جاش. از وسط که به اونور رفت ماشین رو ولی دیگه خاموشش کنید، یا اگه مسیرتون هستش و میخواد به مسیر ادامه بدید کم کم به مسیر ادامه بدید. فقط حواستون باشه که دور موتور رو خیلی بالا نبرید. هر چقدر دور موتور بالاتر بره به پیستونا بیشتر فشار میاد و باعث میشه که ماشین سریعتر جوش بیاره. خدا نگهدار.